بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. ورتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سوره مباركه بقره. تجوید تطبیقی عملی با ذکر قواعد و یا آموزش تجوید و قراءات حرف به حرف، کلمه به کلمه. بسم الله در درس گذشته هم خدمت شما عرض کردم که با باریک نطق می شود و لام لفظ جلا بعد از کسره باریک از بسم الله الرحمن الرحیم در دو جای را پر نطق می شود و لاماتش لامات شمسی است ادغام می شود. الرحیم مد عارض للسکون است به معنی که اختیار به نزد قاری است. 2 حرکت، 4 و 6 حرکت. الف لام میم. سوره مبارکه بقره به حروف مقطعات آغاز شده. به حروف چی آغاز شده؟ مقطعات. سوره مبارکه بقره به حروف مقطعات آغاز شده است. حروف مقطعات 29 39 سوره است یا 29 سوره؟ خب مطمئن هستی؟ یعنی 29 سوره به حروف چی آغاز شده؟ حروف مقطعات. چی معنی مقطعات؟ یعنی قطع نطق می شود. در بین قراء امام ابو جعفر مدنی ایره به سکت میخونه که الف، باز نفس نمیگیره، الف لام میم. اما دیگه قراء سکت نمیکنه، اما حروف را چطور نطق میکنه؟ قطع. الف از جمله حروفی است که در وسطش حرف مد نیست، میگیم الف. لام اصلش لام میم است، او یک میم در دیگه میم چی شده؟ ادغام شده. وقتی که ادغام شده میم مشدد شد. 2 حرکت چی واجب می شود؟ وقتی که ما مد میکنیم ایره مد لازم حرفی مثقل میگن. مد چی؟ لازم حرفی مثقل. لام ایشد متوجه باشه. 2 حرکت غنه که پورا شد باز میگیم میم. اینی میم دویمش مد لازم حرفی مخفف، به خاطری که سکون شد نداره. اولش چی بود؟ الف لام میم. الف لام میم. احسن الله الیکم. ذالک حرف ذال از حروف جهر از هوا نداشته باشه. ذالک نمیگیم، چی میگیم؟ بدون هوا. یعنی وقتی که هوا را بند کردیم صداش بلند میره، وقتی که حرف هوا پیدا کرد صدا چی میشه؟ پایین میشه. به می خاطر 10 حرف داریم حروف همز. فحثه شخص سکت. که از این حروف هوا جریان، وقتی که هوا جریان پیدا شد همز میشه، صدا پایین میشه. مقابل از این جهر است. وقتی که هوا را بند میکنیم صدا چی میشه؟ ببینین هوا را که بند کردم، بعد از حرف ذال الفی که هست حرف مد طبیعی است. 2 حرکت لیکل. لام کسرش هم متوجه باشیم که نیم یا نطق بکنیم. کل کاف لب ندیم به کت لام دیگه، به خاطری که لام چی است؟ قمری است. کی کاف کسره داره، کیته. و الفی که بعد از تا آمد است مد طبیعی و باریک نطق میشه. کیته بو. متوجه ضمه حرف با باشیم که نیم واو از کتابو. لا مد طبیعی. رای اینجا را زبر داره.
پر نطق میشه رای. و یایی که بعد از اومده پس باریک یا ساکن ما قبلش فتحه چی است؟ لین است. لا ریب. اگر اینجا وقف کردی میره وقف معانقه میگه. چی میگه؟ اگر اینجا وقف کردیم دفیه با وقف نمیکنیم. یا بگویم که ذلك الكتاب لا ریب فیه هدى للمتقین، یا که بگویم ذلك الكتاب لا ریب فیه، اینجا وقف بدیم هدى للمتقین. اینطور نمیشه که بگویم ذلك الكتاب لا ریب باز بگویم فیه باز هدى للمتقین، ممنوع است. ده یک تایش وقف کنیم. ذلك الكتاب لا ریب فیه. در کلمه فی گفتیم یا ساکن ما قبلش کسره، ها را وقتی که استاد میشیم ساکن میسازیم میگیم فی. اینجا مد عارض للسکون میشه. فی و فی دو حرکت 4 و 6. اگر گذاشتیم مد طبیعی فیه هدل و های ضمیرم صله نمی کنیم، به خاطری که امام شاطبی میگه که ولم یصلوها مضمر قبل ساکن و ما قبله تحریک للكل والصله وما قبله التسكين لابن كثير. تنها ابن كثير رساله میکنه فقط. ابن كثير میگه فیه هدى للمتقین. اما دیگه قرا بما فی حفظ که ما قراتش هم میخوان روایتش هم میخوانیم که از عاصم قرات از عاصم است و روایت از کیست؟ حفظ. فیه هدى فیه اینطور میزن. هدن ها را پیش میگیم هدل، تنوین داره دال هدن. خو یا اینجا چی میکنه؟ اگر استاد شدیم حمزه و کسایی و خلاف عاشر مالا میگه هودی. حذف چطور استاد میشه؟ وقتی که ما وصل کردیم تنوین را بلام یا نطق نمیشوه. به می خاطر پیشتر براتون گفتم که قرآن کریم رسمش با خط عادی ما فرق میکنه. شما بگی خیریه به خاطر چی رسم شده است؟ تو را غرض نیست. فهمیده شد؟ تو فقط متابعت بگو در امورات. در امورات دینی نگوی که چرا نداره، سمعا و طاعتا. فهمیده شد؟ لبیک سمعا و طاعتا. آفرین. هدن لیل تنوین را در لام ادغام میکنیم. اینجا ادغام معل چی میشه؟ بدون غنه. شما شب گفته که ادغام معل گفتم خریب گفته بدی غنه. اینجا ادغام میشه و بدون هدن لیل. اصلش هدن لیل است، میگم هدن لیل. و متوجه باشیم که شدت حرف لام که از وقتی که ادغام میکنیم لام شد پیدا میکنه و شدتش منجر به این نشه که صدا را قطع کنیم، به خاطر که حرف لام از حروف چی است؟ وسط است. لین عمر هدى للمت. اینجا میم پیش داره، ربطش میتیم به تا شد داره و مسافهش کم میکنیم. مت چطور؟ مت نشه که باز پر میشه. مت. قی قاف کسره داره، وقتی که قاف کسره داشته باشه پر نمیشود. به اصطلاح قدما یعنی نسبی تفخیم میشود و به اصطلاح محدثین آلینگه ها باریک. و در اخیر یک گپ است، به خاطر ما باریک گفتن نمیتونیم که تعارض واقع میشود در کلام ما. یک دفعه گفتیم که قاف از حروف استعلا است، بازی میگه که باریک نطق میشه، باز میگه نسبی تفخیم میشود. متقی متقی نمیگیم، مثل مستقیم متقی. قی یا ساکن ما قبلش کسره، وقتی که استادش مد عارض للسکون شد. هدى للمتقین. الذین طبعا اینجا لام دلام ادغام شده است. اگر از باب ادغام شمسی هم بگیریم که الذین است، الذین بالاش داخل شد، اما در رسم اردو وجه اگر از این لابلا هم درش بارش فکر بکنیم که لام شمسی است، باز نطقش همو چیز میه. و اگر خود لام مشدد هست اصلا در رسم از الذین، باز اونمو گپ است، یعنی فرق نیست. المهم لام را باید مشدد نطق بکنیم. الذی یا ساکن ما قبلش کسره، یه مد طبیعی و حرف دال را متوجه هوا نداشته باشه. الذین یو، اول فتحی نون را میگیریم، بعد از انتقال میکنیم به یو. یا رکت همزه را میتیم یو و همزه از حروف شدت صداقتش یو. می کسره میتیم نون نو، واو ساکن ما قبلش فتحه مد شد دو حرکت. نو لبا را گور میکنیم. نه نون را زبر میتیم. بیل بار رب میتیم به چی؟ بلام.
الغیب لام چی است؟ احسنتم، یعنی اظهار شده نه، به خاطر که غین از حروف ای و غی حجک و خف بیل غای مسافیش کم کنیم. بیل غای چطور؟ بیل غیب بعضی استان میشه بیل غلط است، بیل غایبی. حرف غین را پر نطق میکنیم، یا ساکن ما قبلش فتحه، اینجا لین میشه بیل غای، و حرف غین اینطوری نطق نمیشه بیل او چطور؟ او بیل غایبی کسری بار متوجهیم. و یقی یا ساکن ما قبلش کسره، و یقیمو و ساکن ما قبلش ضمه، مد است مد طبیعی، نون را فتحه میتیم نه. و یقیمو نصا، اینجا نون رد میتیم با صاد، لام شمسیه، صاد را پر نکنیم، صالا مد طبیعی. واوش برتان گفتم که انشاءالله تعالی که موضوعات در کتاب الرعایه انشاءالله علی حده خدمت شما شرح شده، میشه که او کتاب را انشاءالله گوش بکنید، درست شده. و یقیمون الصلاة و مما، اینجا میم را کدم میم ربط میتیم به خاطر که میم دوم شد داره، دو حرکت غنه واجب شد. و میم ما الفی که بعد از میم آمده مد طبیعی، دو حرکت. رازق را اینجا پر میشود، را زنق زای کت قاف ربط میتیم، قاف از حروف قلقله است، و قبل از حروف قلقله زای متوجه باشیم که صفت صفیر مثل که زنبور نزدیک گوشت شده باشه. رازق باز قلقله میکنیم در قاف، رازق. بعد از اون نه مد طبیعی، الفی که بعد از نون آمده پر نشه، نا نشه و خوب که لهجات ماست میگن رازق نا نه رازق نه. هم حرکت میم رب دادیم، میم ساکن بعد از آمده اظهار شفوی، رزقناهم میوم. یا حرکت نون رب میتیم، نون ساکن بعد از فا آمده است، اخفا میشه و اخفای باریک. یوم فی قو، واو ساکن ما قبلش ضمه، نون وقتی که استاد شدیم بالا استاد میشیم به سکون، این مد عارض للسکون میشه، دو حرکت 4 و 6 حرکت. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ورتل القرآن ترتيلا.